دوستان عزیز سلام، صفدر هستم. ما را از کانال آیتیک تماشا میکنید. دوستان عزیز، بعد از چند مدت ها میشه که بعد از 3 ماه میشه که یا بالاتر از 3 ماه که من تازه امروز با یک ویدیو در خدمت شما حاضر شدم و این دلیل ازی چی بود که در این یوتیوب من آمدم. البته بیشتری شما میدونن که چینل یوتیوبی ما قبلا که با نام اینفاتیک فارسی بود که بالاتر از 25000 سبسکرایبر داشت، تیم یوتیوب برای همیشه بسته کرد و البته این بعضی اشتباهات از دست خود ما هم بود که بعضی ویدیوهایی که ما نمیخواستیم که اپلود کنیم، یوتیوب نمیخواست که اپلود کنیم و ما اپلود کردیم، به این خاطر چینل ما را بسته کرد. و البته این چی اشتباهی کرده بودم که یوتیوب بسته کرد. من یک ویدیو ما درست کردم که در امی کانال خود، در امی کانال یک تا ویدیو ما قبلا ما درست کردم که من لینکش هم در دسکریپشن میمانم. اگر بعضی شما هم ندید میخواین اگر ببینید میتونید که اون ویدیو را ببینید که چرا یوتیوب ما را بسته کرد و چی اشتباهی از دست ما رخ داده بود. و او چینل ما را که بسته کرد حذف کرد و بعد ما گفتم که بیا در امی چینل خود ما فعالیت آغاز میکنم که در وقت هم بالاتر از 1000 سبسکرایبر داشت و بعدا دیدم که در این چینل ما هم کم کم ویدیوهایی که خوب است که اصلا ویدیوهایی که غیر قانونی هم نیست و او را کم کم یوتیوب دلیت میکنه و بعدا ما پیش خود فکر کردم که دیگه هر قدر ویدیویی که ما اگر اپلود بکنم به همین قسم تایپ ویدیوهایی که اپلود بکنم خب یوتیوب حذف میکنه، خب فایده نداره. و در یک حساب دیگه اصلا دل ما را سیاه هم کرد به خاطر ازی که چندین تا ویدیوهای ما که اصلا غیر قانونی نبوده و او را هم حذف کرده. مثل اگر شما برین اپلیکیشن آی ریکاردر اگر شما سرچ کنید در یوتیوب، شما با صدها تا ویدیو میتونید که پیدا کنید و حتی بالاتر از 1 میلیون 2 میلیون ویو هم گرفته. اونا را بسته نکرده، فقط همین ویدیوی من با همون چیز، همون اپلیکیشن، همون قسم معرفی بسته کرد و بعدا دل ما را اصلا دیگه گفتم اصلا دیگه دمی یوتیوب خود، دمی کانال خود فعالیت نمیکنه، فایده نداره. و بعدا من فکر کردم که بیا امی چینل خود ما تغییر بدم و چیزهایی که ما ویدیو اپلود میکنم اون چیزهایش رو تغییر بدم به یک تایپ دیگه، مثل که قبلا امی معرفی برنامه های بود، اپلیکیشن های بود یا آموزش های سیستمی امی موبایل و چیزا بود و گفتم تغییرات بدم به فوتو ادیتر، ویدیو ادیتر، آموزشی ویرایش ویدیو و عکس. به خاطر ازی که بیشترین از هموطنا و دوستا و رفیقا که هست فعلا بر امی آموزشی ویدیو ادیتینگ و فوتو ادیتینگ نیاز داره، چون که بیشتری از هموطنان که هست در تیک تاک فعال هستند و میخوان که ویدیوهای خوبش قشنگ درست که در تیک تاک اپلود کنه یا استوری هست یا عکس هست در فیسبوک، اینستاگرام در اینجا اپلود کنه و نیاز دارن واقعا در از امی آموزشی ویرایشی عکس و ویدیو نیاز دارن. ما گفتم که بیا امیر تغییرات میدم که از این به بعد آموزشی فوتو ادیتینگ، ویدیو ادیتینگ و معرفی برنامه هایی که فوتو ادیت میکنه یا ویدیو ادیت میکنه و شما معرفی کنم و ویدیوهای آموزشی بسازم که البته همین من آموزشی ما که اصلا برنامه اپلیکیشن کاین ماستر است که ویدیو ادیت میکنه که البته بیشتر شما هم میدانید و از فوتو ادیتینگ اپلیکیشن پسند است و بعدا در ضمن از اینا در وسط اینا ما میتونم که برنامه هایی که ویدیوهای خوبش بازم درست میکنه یا عکس های خوبش درست میکنه ما میتونم که برای شما معرفی کنم و این تصمیم است که این تصمیم ما گرفتم که و بعدا ما میتونیم که از طریق فعلا این آموزش ما توسط گوشی است، توسط موبایل است و بعدا ما میتونیم که در پی سی هم کامپیوتر هم آموزش ویدیوهای آموزشی را چی کنم بگذارم، اما فعلا نه، فعلا همین اپلیکیشن کاین ماستر است و اپلیکیشن پسند و بعدا در کامپیوتر ما میتونم که آموزش فیلم مورد، آموزش ادوب پرمیر، افتر افکت و این ویدیوهای برنامه هایی که فوتوشاپ، لایتروم اینا را در کامپیوتر هم ویدیوهای آموزشی را فعال میکنم، آغاز میکنم. و اگر شما دوستایی که موافق هستین و اگر میخواین که ما این قسم ویدیوها در امی کانال خود ما
اپلود کنم و از این به بعد ما تصمیم گرفتیم که حتما هفته یک ویدیو یا 2 ویدیو ما در امی کانال خود ما اپلود میکنم. اگر شما دوستایی که موافق هستید و اگر میخواین که ما در امی کانال خود به همین قسم ویدیوها فعالیت کنم، پس شما میتونید که کامنت کنید تا ما ببینیم که چقدر نفر است که با نظر ما موافق است. و ویدیوی بعدی ما معرفی کردن اپلیکیشن کاین ماستر است که ویدیو ادیت میکنه و بعدا به همین قسم کم کم آموزشی مکمل و طرفت ها تریک ها و به همین قسم اپلیکیشن کاین ماستر و بعضی برنامه هایی که عکس ادیت میکنه ویدیو ادیت میکنه ما در امی یوتیوب خود ما اپلود میکنم. با تشکر از اینکه ما را تا آخر همراهی کردین. اگر این ویدیو خوشتان آمد حتما ویدیو را لایک کنید، شیر کنید و نظرات خوبتان را در کامنت بنویسید. و اگر شما دوستای میخواین که از ما حمایت کنید پس چینل ما را سبسکرایب نموده و علامت زنگ را هم بزنید تا هیچ یک از ویدیوهای آینده ما را از دست ندهید. تا برنامه های آینده، خدا نگهدار.